نمیخوام موضوع رو بزرگش بکنم. من میخوام بدونم که نوام حالش چطوره و تنها کسی که اینو میدونه توی دخترم. مراد چطوره؟ خوبه دخترم؟ اگه به عنوان منشیشون میپرسیم؟ نه دخترم، تو یکی از آدمایی هستی که مرادو خیلی خوب میشناسی، برای همینم میپرسم. آقا مراد خوب نیستن، یعنی به نظر من که اینجوریه. آی دخترم، چطور خوب باشه؟ تو قلبش یکی دیگه است، کنارش یکی دیگه. سخته دخترم، خیلی سخته، اما زندگی همینه دیگه، کاریش نمیشه کرد. نوه من انقدر خوبه که به خاطر بچه به دنیا نیومدش از عشقش دست برشته. الان میخواد با کسی که دوستش نداره ازدواج کنه. یعنی شما فکر میکنین آقا مراد چیدمو دوست نداره؟ فکر نمیکنم، مطمئنم. مراد عاشق یکی دیگه است، از اینم مطمئنم. گرچه با گذشت زمان چی پیش بیاد اینو هیچ کس نمیدونه، حتی اگه مراد این ازدواج سوری رو به خاطر بچهش انجام بده، بعد از به دنیا اومدن بچه طلاق میگیره و راهشو از اون زن جدا میکنه. البته اگه اون دختره که دوستش داره هنوزم منتظرش بمونه. عاشق منتظر میمونه. یعنی به نظرم خب اینطوریه. خوشبخت باشی دخترم، دستت درد نکنه. خوشبخت باشی عزیزم. خوشگلن، عاشقشونم. ممنون مامان دریا جون، بچم به لطف شما بهترین میشه. تمام دوربینا ازش فیلم برداری میکنن، همه در مورد اون حرف میزنن. از الان دارن حرف میزنن. مگه خبرنگارا رو ندیدی؟ موضوع بچه چیه؟ ازدواج فرمالیته است، دست بردار نبودن. اونا از کجا اومدن؟ از کجا میدونستن ما اونجاییم؟ بعدش هم از کجا همه چیو میدونستن؟ همه چیو پرسیدن، خیلی تعجب کردم. منبع خبری خوبی دارم. شوخی میکنی؟ واقعا؟ آخه چرا؟ من که بهت گفته بودم، گفتم بهت کمک میکنم. چیزی شده حیات؟ اینو شما باید بگین. نفهمیدم. صبح گفتین از خارج قرار مهمون بیاد و به هم نیاز داری. منم منتظر دستوراتتونم. آه آره، روزا رو قاطی کردم. اونم شما؟ آره خب منم انسانم، ممکنه اشتباه کنم، اگه نه؟ حتما همینطوره. چیه؟ به من راستشو بگی. در چه موردی؟ چرا به من زنگ زدی؟ صبح بود، خیلی یادم نمیاد، تازه بیدار شده بودم، تحت تاثیر خواب بودم. خب چیز دیگه ای نبود، فقط همین. چه خوابی؟ یه لحظه، یه لحظه، شما منو تو خوابتون دیدی؟ آه.
خوابه دیگه، تو خواب نمیتونی بازیگر رو انتخاب کنی. خب راستشو بخوای چیز مهمی نبود، فقط یکم بیمزه بود همین. بعدش نگرانم شدین و به هم زنگ زدین. آره آره دقیقا همینطوره، نگران شدم. میفهمم. بله آقا کرم، بله. راستش امروز به صورت خیلی مزخرفی مراسم تحویل پولی که تو به بابام به من و دوباره من به تو دادم و برگزار کردم، تموم شد رفت. واقعا از سادگی تو نیت بد بابام خیلی خیلی ممنونم آقا کرم. نانو بیخیال، ولی از بابات ناراحت نشوید. بنده خدا شاید پول نداشته، شاید از این که نتونسته به تو پول بده اونطوری عصبانی شده. یعنی فکر میکنی اینطوریه؟ آره، تازه خوبی هم که از من کمک خواست. اصلا اینطوری فکر نکرده بودم. به هر حال شاید هم به خاطر من ازش ناراحت شدی. کرم باور کن، تو رو کاندیدای جایزه استادگی و احمقی معرفی میکنم. حتی کاندیدا معرفی نمیکنم، جایزه رو همین الان بهت میدم، همین الان میدم آقا کرم. ببین بابام اون 20,000 لیری که ازت گرفته بود و 5,000 تاشو خودش برداشته. خنده‌دار بود. چیکار کرده؟ واسه خودش برداشته. نه دیگه نمیشه، یعنی امکان نداره. شده؟ اصلا میشه؟ بابام از این کارا میکنه، امکانش هست. میپک مطمئنی؟ آره مطمئنم. خیلی ناراحتم، ولی هنوز سعی کردم نشکنم. بیا این 15,000 تا رو بگیر کردم. بگیر دیگه. 5,000 تا دیگه‌شم ماه به ماه خودم بهت میدم. ماه به ماه نمیشه الان میخوام. چی؟ یه پک میگیرم میندازم تو دریا. چه ماهی، چه پولی، چه بابایی، چه بدهکاری. یه پک تو چی داری میگی؟ باشه اصلا پس چیزه، شماره حساب بده بعد ببینم چه جوری میتونم بهت پس بدم. ای خدا، فقط بلد من عصبی کنه، فقط همین. Ha ha ha.